خب سلام دوستان، با هم جلسه 58 آشنایی با تاریخ فلسفه رو آغاز میکنیم. در جلسه قبلی گفتیم که اساساً امر متغیره که نیازمند زمانه و اصلا زمان فقط با تغییر معنا داره و الا در جایی که ثابتاتن زمان هم معنایی نداره در اینجا. خب حالا آگوستینوس چی میگه؟ آگوستینوس میگه که اگر چیزی در خود خوب تغییر داره، اگر چیزی تغییر میکنه، خب نشون میده که ضرورت تغییرم در خود اون چیز هست دیگه. یعنی هر چیزی که تغییر میکنه ضرورتاً تغییر میکنه دیگه. شما هر چیزی ببینید، جان ببینید، هر چیزی که میبینید، در انرژی خورشید کاسته میشه، بشر میمره، نمیفهم کره زمین نابود میشه، ستاره ها دارن متولد میشن و میمرن، هر چیزی که ببینید جان ما هست در حال تغییره دیگه، چیزی هست که تغییر نکنه. خب آگوستینوس میگه وقتی چیزها دارن تغییر میکنن، یعنی که ضرورتاً تغییر در اونا وجود داره، یعنی ماهیتاً اینا دارای تغییرن و ضرورت تغییر در اونا هست. خب چرا یه گفتم تاکید داشتم روی؟ چون ما دونو ایلیاد گپ میزنیم در اندیشه آگوستینوس، یکی انیمی علتیه که ما در چیزهای متغیر میبینیم ضرورت تغییر در اونا هست، دارن تغییر میکنن و اینا در واقع مسبوقن به عدم، نبودن بعدن شدن، به نمی تغییر پذیرن. چیزی که نبوده شده یعنی ثابت نیست دیگه، تغییر پذیر. حالا از یک ایلیت دیگه هم آگوستینوس گپ میزنه به نام ایلیت ایجادی، که اتفاقا او ایلیت ایجادی ایجاد کننده ای تغییرات جهان مانه. او ایلیت ایجادی دیگه خودی تغییر پذیر نیست دیگه، او کسی که در واقع مسبب نمو ایلیت ایجادیه، او که خودی ثابته دیگه، نمیتونه تغییر کنه. خب حالا اگه بپرسیم چرا علت ایجادی متغیرا خودیو نمیتونه تغییر کنه، پاسخی که آگوستینوس به شما میده، میگه علت که نمیتونه همسان باشه با معلول، علت باید مقدم باشه بر معلول. این متغیرهایی که در جهان شما میبینین معلولن، یک علیت ایجادی دارن که علت ایجاد خود از این متغیرهایند و او علت مقدمه بر این معلولا. خب در واقع فعلی وجود داره که ما که در واقع مایه یا منشأ شدن چیزهای. خب انمی علیت ایجادی آگوستینوس او چیزی نامی رو میگذاره که کلن در سنت قرون وسطا دیگه نامر ما استفاده میکنه، وجود ایجاد بخش، وجود ایجاد بخشه که علتی مقدم بر معلول، وجود ایجاد بخشه که ثابته ولی منشأ تمام متغیرهاه. یعنی وجود ایجاد بخش خود و فعل تمام این متغیرهاه و او در وجود ایجاد بخش کینه خدا. ولی اینجیه که اتفاقا اون پرسشی که در سنت مسیحی یهودی و اسلامی بسیار دامنه دار شد
او ایجاد میشه. ای که پس تو هم همزمان عین ارسطو داری از سلسله علل گپ میزنی. نه میتونستیم به اوگوستینو سیر هم بگیم، بگیم خب بعد تو هم چیزی رو داری میگی که ارسطو میگه دیگه، تو هم داری از سلسله علل گپ میزنی، میگی ای معلول ای علت، ای علت خودی و باز معلول او علت، او علت خودی و باز معلول او علت، خود داری از یک سلسله علل گپ میزنی. الان مسئله آگوستینوس چیه؟ میگه که بله من شما رو برسونم با یک تفسیر دیگه به ضرورت مطلق. ارسطو شما رو میرسون به علت العلل، محرک نامتحرک. من قرار شما رو برسونم به ضرورت مطلق، علتر شما رو به علتر میرسونم که علت خوده، شما رو به علت میرسونم که مقدم بر تمام علل دیگه و ضرورتا علت خود خونه. من شما رو به اون نقطه قراره برسونم. این علت خود، خب ای یک بیان دیگه این معنا رو میده که چیزی که علت خوده یعنی خودی و بر خود خود مقدمه. خب مگه میشه چنین چیزی؟ مگه میشه وجودی بر خیشتن مقدم باشه؟ اصلا یعنی چی خودش بر خودش مقدم است؟ آگوستینوس میگه بله، این تناقض در این وجود نداره. میگه خدا علت هستی خود خونه. برای این وقتی من میگم علت خود به این معنا، علت مطلق خدا، علت محض خدا، ضرورت مطلق خدا، او به بیان ارسطویی بود که شما میرسون به محرک نامتحرک علت العلل. من از این قسمت چهار دارم میرسونم به ضرورت مطلق، خیر اعلی، خدا، کسی که علت خیشتنه. خب پس ما با دون وجود مواجهیم. البته مترجم میره به دون هستی آورده، ولی کلمه هستی خیلی با کلمه وجود چینه به نظرم وجود کلمه دقیق تریه. و برای این مترجم کتاب هستی و زمان سیاوش جمالی رو ترجمه کرده به هستی و وجود. چرا؟ چون که خب وجود معنای موسعتر داره، وسیع‌تر داره نسبت به هستی. خب حالا گپ آگوستینوس اینه، یعنی تفکیکی میگذاره بدون از وجود در نظر، یکی وجود دیگر شونده که تمام این متغیرهای جهانه. مثلا انسان نمیفهم خاک میشه، تبدیل میشه به انرژی برای گیاهان و مثلا کرم ها و اینا. مثلا زمین در حلق خورشید فرو میره و اصلا تبدیل به گلوله آتش میشه. نمیفهم یک ستاره چی میشه، در سیاه‌چاله به اصطلاح فرو میره، تبدیل به انرژی میشه یا هر چیزی. هر چیزی به چیزی بدل میشه. اینا در واقع وجودهای دیگر شونده هم. آگوستینوس چی میگه؟ میگه که ما یک وجود ثابتی داریم که دیگر شونده نیست، یعنی مو علت تمام وجودهای دیگر شونده، یعنی مو ضرورت مطلقه که یعنی باشه خدا. برمی وقتی از خدا گپ میزنیم داریم از یک موجود جاودان فرازمانی باشنده
که فرق داره با شونده، وجود باشندی که اتفاقا علت تمام وجودهای شونده. خب حالا میتونیم این پرسش از آگوستینوس بپرسیم که خب تو به ما این سوال جواب بده که چطور یک وجود لازمان میتونه نسبتی برقرار کنه با جهان زمانمند؟ چه نسبتی بین وجود لازمان و موجودات زمانمند وجود داره؟ آگوستینوس پاسخ به شما اینه که انمی وجود لازمان و جاودان و ثابت، خالق همه چیزه و از جمله خالق زمانه. یعنی این نکته رو در نظر داشته باشیم که برای اولین بار در تاریخ تفکر ای آگوستینوس بود که گفت زمان هم خلق شده، زمان امر مخلوقه، زمان خلق شده. حتی این وارد فلسفه اسلامی هم شد، یعنی جز بدیهیات فلسفه اسلامی شد که زمان مخلوقه. خب منتهی اولین بار آگوستینوس بود که این بحث مطرحه. اصلا فلسفه زمان در اندیشه آگوستینوس بسیار بحث جذابیه و کتابایی هم نوشته شده، البته نمیفهم به فارسی ترجمه شده یا نه، ولی کتابای زیادی در مورد مفهوم زمان در اندیشه آگوستینوس نوشته شده. خب بحث آگوستینوس در اینجا اینه که خود زمان هم مخلوق خالقه، خدا زمان هم برای بشر خلق کرده. خب یعنی زمان مسبوق به عدمه، زمان نبوده و شده، زمان هم نبوده و شده. و این جالبه، نه تنها هستی وجود، بلکه زمان هم مخلوقه، این یک امر مادی، زمان هم نبوده و شده. و این باید جالب باشه. حالا برای کسی که جالب نیست خب نیست. خب برای اینه که ما در آفرینش، آگوستینوس میگه ما در آفرینش ما نمیتونیم از پیش و پس زمانی گپ بزنیم. پیش از آفرینش چه بود؟ پس از آفرینش چه شد؟ این پیش و پس زمانی معنایی نداره، چون خود زمان هم آفریده شده. خب بیاییم رجوع کنیم به کتاب 11 فصل 13 اعترافات. کتاب اعترافات میگه که همه زمانها را تو آفریده ای و پیش از هر زمانی بوده ای، پیش از هر زمانی بوده ای و پیش از زمان هرگز زمانی وجود نداشته است. هیچ زمانی قبل از این زمان آفریده شده وجود نداشته است. خب انمی علیت وجود بخش وارد سنت قرون وسطایی میشه دیگه، گفتم به بحثای زیاد دامن میزنیم. بیاییم به کتاب شهر خدا، کتاب 12 فصل 2. میگه خدا موجودی متعال و در نتیجه تغییر ناپذیر است و به چیزهایی که از عدم آفرید قدرت داد تا موجود شوند، نه اینکه مانند خودش متعال باشند. او به برخی از آنها وجودی گسترده تر داد و به برخی وجودی محدودتر بخشید و بدین شیوه طبیعت موجودات متفاوت شد. زیرا همانطور که واژه لاتینی حکمت از دانستن می آید، وجود نیز از بودن می آید و همین اسنتیا یعنی وجود است که لاتینی نویسان قدیم آن را به کار نبردند، ولی در زمان ما، یعنی در زمان خود آگوستینوس، کاملا رایج شده است که معادل واژه اوسیای ارسطویی باشد و مفهوم دقیق آن را بیان کنند. اوسیا در فلسفه افلاطون دو معنا داشته که قبلا هم در مورد ازی صحبت کردیم، هم به معنای موجود بود هم به معنای وجود موجود بود،
و گفتیم که ابن سینا اما این دو معنا رو از هم جدا کرده، یعنی وجود موجود رو از موجود جدا کرد. خب اوسیو در فلسفه ارسطو موجودیه که به خودی خود خو هست، یعنی اصلا یک جوهره که به خودی خود خو وجود داره. خب البته همین معنا رو آگوستینوس هم میگیره و در فلسفه با کار میبره. این نکته مهمیه که روی ازی تمرکز کنیم که اگه همین معنای اوسیار میگیره، یعنی وجودی که موجودی که وجود خود خود از خود خود میگیره به خودی خود وجود داره، به این اگه آگوستینوس میپذیره، پس مسئله آفرینش چی میشه؟ بله آگوستینوس اینجا تفکیکی گذاشت، یاد شما هست، بین هستی باشنده و هستی شونده. در واقع تمام انمی جهان ما، هستی ما، وجود خود خود از غیر میگیره. یعنی میتونیم بگیم یک جوهره کلی وجود داره به نام هستی ما، جهان ما، که وجود خود خود از غیر میگیره، از اراده خداوندی. و انالی به این معنای دیگه ارسطو در باب اوسیا، خدایه که وجود خود خود از خود خود میگیره. این خدایه که وجود خود خود از خود خود میگیره. دیگه موجودات همه وجود خود خود از غیر میگیرن که باشه خدا. ولی به تعریف دوم ارسطویی، این خدایه که وجود خود خود از خود خود میگیره. این نکته گفتم که ابن سینا بود که به اصطلاح وجود موجود را از خود موجود جدا کرد. ولی چون آگوستینوس قبل از ابن سینا بود، این تفکیک برای اون معنی نداشت. یعنی در واقع میشه بگیم که این ابن سینا بود که یک آتش رنداخت و خرمن فلسفه غربی. حالا بیایم یک قطعه از خود آگوستینوس بخونیم. میگه که در اون کتاب اعتراف، قدرت پنهان اوست که در همه چیزها جریان دارد و خودش بدون این که آلوده شود در همه حاضر است و به هر چیزی با هر شکل و اندازه ای از وجود وجود می بخشد و گونه ای که اشیا بدون آن، یعنی بدون خدا یا بدون قدرت خدا، نه تنها به این صورت نمی بودند بلکه اصولا وجود نمی داشتند، زیرا او برای کار خود هیچ ماده ای را نساخته باشد. زیرا او برای کار خود هیچ ماده ای را که نساخته باشد که نساخته باشد به کار نمی برد. او چیزی که ساخته ما می بینیم، او چیزی که اراده کرده وجود داره. پس چیزی نیست که او نخواسته باشه، شده باشه، و چیزی نیست که ما او رو ببینیم و او اراده نکرده باشه از ما از قبل که او ایجاد شده باشه. خب بیایم این مفهوم لوگوس رو هم صحبت کنیم. در مورد در باب خلق جهان، آگوستینوس از این مفهوم لوگوس یونانی استفاده میکنه. او معادل نمو کلام و سخن در نظر میگه و این خب نسبت معقولی داره با ذات مسیح، عیسی مسیح، که به اون معنا به اصطلاح کلام بود دیگه، سخن بود، معنا بود در سنت مسیح. و در واقع لوگوس هم عرض خدا بود دیگه. یعنی اون که جلسات اولیه، جلسات قرون وسطا گفتیم، لوگوس هم عرض خدای، کلام هم عرض خدای. خب این خیلی نکته مهمیه که این نکته هم ایدی که بگم این شاید برای شما جالب باشه که میبینین که تقریبا هیچ چیزی نیست در فلسفه اسلامی و در عرفان اسلامی که در فلسفه مسیحی و در عرفان مسیحی قبلا استفاده نشده باشه.
وی البته ارزش اسلام پایین نمیاره یا ارزش یهودیت و مسیحیت پایین نمیاره، ارزش هیچ کدوم از اینا رو پایین نمیاره. اتفاقا این نشون میده که اینا در دل یک سنت قرار دارن، بدون اینکه ارزش شیر کم کنه ارزش رو بالا برده، اینا در دل یک سنت فکری قرار دارن. او هم چیه؟ حدیث نفس. ایر خو خیلی شاید پیش خود چی کنن که دستکم همی دیگه اختراع اسلامه، حدیث نفس، در حالی که ای هم ریشه داره در فلسفه مسیح. به چه معنا؟ ایر آگوستینوس استفاده کرد برای بحث از خلق جهان، در جلسه قبلی هم توضیح دادیم. آگوستینوس میگه که به این نسبت داره با مفهوم لوگوس، خوب در نظر بگیریم، میگه خدا حدیث نفس کرد، خدا با خود خو هم کلام شد، در باب خیشتن تأمل کرد، به خود باز تابید، در خیشتن تأمل کرد، با خود هم کلام شد، که در واقع چیکار شد؟ جهان خلق شد. در واقع منشأ خلق جهان حدیث نفس خداوندی، این چیزی که در عرفان اسلامی هم هست، البته در فلسفه اسلامی کمتر، در ملا صدرا و اینا شاید باشه که من خیلی وارد نیستم بود، ولی در عرفان اسلامی زیاده دیگه این بحث حدیث نفس، و فکر کنم مولانا زیاد داره. من نوجوان بودم شعرهای رو میخوندم، این بحث حدیث نفس در اون زیاد بود. خب میبینین که نیر میگه که خدا با خیشتن صحبت، در باب خیشتن، با خیشتن، تعقل بر تعقل، تعقل بر علم خیشتن، با خود خو هم کلام شد و جهان خلق شد. خب پس میبینین که منشأ خلقت هم میبره به حدیث نفس، به هم عرض حدیث نفس میکنه. خب اینا یه چند معنا داره که اینا رو اتفاقا استاد ما دنباله هم آورده بود، من اونا رو آوردم این جیبه رو شما توضیح میدم. میگه یکی جایگاه لوگوس در معنای مسیر بیان میکنه، که در واقع میتونیم بگیم لوگوس واسط خلقت بود، ای به این معنا. هم این معنا رو میرسونه این یه حدیث نفس که خلقت بر پایه علم و حکمت بوده، چون خدا با خیشتن وارد هم کلام میشه و به علم خیشتن نظاره میکنه، پس خلقت جهان ریشه در علم و حکمت خداوندی داره. دیگه ایرم میگه میرسونه که تمامی موجودات جهان در یک وحدتی از یک جهت دستکن، از جهت حدیث نفس، در یک وحدتی با خداوند قرار دارند. دیگه ایرم میرسونه که خب پس وقتی میگیم خدا خواست جهان باشد جهان شد، ای داره اراده خداوندی رو داره نشان میده دیگه، یعنی نشان میده که خدا چطور اراده کرد که جهان باشه. پس یک بحثی در باب اراده خداوندی هم داره این میگه حدیث نفس و لوگوس. و حالا نکته مهمتر از همه اینا، اینه که آگوستینوس معتقده که خلقت جهان برپایه عشق خداوندی بوده. عشق خدا به کلمه، اصلا خدا مگه، خدا اگر بیزار می بود وارد حدیث نفس می شد؟ خدا خواست، خدا دوست داشت حدیث نفس کنه. پس میتونیم بگیم جهان حاصل عشق خداونده.
حاصل مهر خداوند. خب پس حاوی عشق و حالا یک نسبتی داره اون بحث که جلسه قبلی داشتیم. ما در جلسه قبلی گفتیم که تغییر در درون خود خود ضرورت تغییره داره، نه چیزی که تغییر میکنه ضرورتاً تغییر میکنه. خب اگر جهان حاصل عشق خداونده، پس این معنا رو میده که ضرورتاً عشق در جهان وجود داره، اتفاق افتاده، رخ داده. یعنی به این معنا که عشق یک اتفاق ضروری در خلقت چیزها، جهان، هستیه، یک اتفاق ضروری. صحیح؟ خب این هم که میفهمیم که خب عشق ایروس ریشه داره در فلسفه افلاطون. و افلاطون بود که اساساً میگه که جهان حاصل عشقه، ولی خب حالا خدا رو استفاده نمیکنه، ولی در باب عشق میگه که هستی حاصل عشق و اینا. حتی در تمثیل قار، یعنی اون جایی که اون برده آزاد شده میره بالا و بالا تپه دوباره داخل، یعنی اون دره یا قاره رو میبینه، یعنی این که بر میگرده دوباره نگاه میکنه به تاریکی و برده های دیگه و اینا، این برپایی چیه؟ برپایی عشق دیگه، در برپایی عشق که داره به دیگران نگاه میکنه، میخواه به اصطلاح دیگران هم نجات بده یا کمک کنه. یعنی اصلا عشق به روشنایی، مبارزه با جهل، عشق به نجات دادن بشریت از جهل و گمرهی و خرافه به سمت نور و روشنایی و اینا. پس این ریشه داره. امی هم امی بحث عشق که در مسیحیت بسیار مهمه، این هم ریشه داره در سنت فلسفی یونانی. خب امی اینه که میگه که آگوستینوس میگه که خدا با کلمه خود خود عشق میورزه، و اصلا خود کلمه و حکمت خداوندی مملو از عشق خداوند. خب ما از علت ایجاد بخش، علت وجود بخش صحبت کردیم و گفتیم هر موجودی به واسطه وجود خیشتن بهره از علم خداوندی داره. الان بیاییم امید با عشق بسنجیم. هر موجودی به واسطه وجود خیشتن بهره از عشق خداوندی داره. خب که این نکته که برای چی مهمه برای آگوستینوس؟ این خیلی مهم بود که تو به جایی که مادر یک شر و شرارت و منشأ فساد و تاریکی اینا بدونی، اتفاقا مادر به اصطلاح بهرمند از عشق خداوندی بدونی. خب مسئله خوردی نبود دیگه. این نکته بسیار مهمی بود که تو حتی مادرم، ماده‌ای که تاریک نقطه فروترین نقطه به اصطلاح تجلی نور خداونده، او هم بهره از عشق خداوند داره. بیایم دو قطر از کتاب شهر خدا میخونیم و بحث تمام میکنیم. کتاب 11 و فصل 21 میگه خداوند هیچ چیزی را بدون آن که به آن علم داشته باشد نیافرید. اگر پیش از آفریده شدنش خوبی آن را یا خیر آن را نمیدید، حتی ماده، مگس، هر چیزی، سوسک، هر چیزی، سیاه‌چاله، هرگز آن را نمی آفرید. روشن است که وی آن خیر را کشف نمی کند، بلکه آن را تعلیم می دهد. خیر در خود، در ذات خداوند. در صفحه بعدی ببین. اگر خدا می خواست وسیله آفرینش آن را به اطلاع ما برساند، کافی بود بگوید.
و خدا گفت روشنایی بشود و روشنایی شد. تا بدانیم که خدا علاوه بر این که جهان را آفرید، آن را با کلمه آفرید. و اگر بپرسیم که خدا آن را به چه وسیله ای آفرید، پاسخ این است که او گفت، خواست، اراده خداوندی، عشق خداوند به وجود جهان، حدیث نفس خداوند و ثمری رو که عشق خداوند بوده به وجود جهان. پس تمامی ماده های جهان، تاریکترین ماده، شرورترین فرد جهان، شرورترین چیز جهان، مار، نمیفهم، سیاه‌چاله، سوسک، مگس، بدترین چیزا، مرداب، هر چیزی، همه اینا در واقع ثمره عشق، بهره‌ای دارن از عشق خداوند.